به شعبه وزارت کارهای داخلی دوی نویه سینو یک جوانزن 22 ساله مراجعت کرده است که مای سال 2021 در نزد بینای استقامتیشان خواهر 19 سالش و باز یک جوانزن 22 ساله ساکن پایتخت با روی فریب به باوریش در آمده از او 23500 دلار گرفته تا حال برنگردانیدند. مرد فعلا 37 ساله ساکن جماعت شهرک سامانیان نویه رودکی با آن گمان بر می شود که سال 2013 با روی فریب به باوری مرد 63 ساله ساکن شهر دوشنبه در آمده از او 85000 دلار پول را گرفته تا حال برنگردانیده است. نوبالغ 17 ساله ساکن جماعت قلعه بلند شهر استرفشان با آن گمان بر می شود که ساعت 2 شب 25 ایول در شورای دوشنبه خوجند با روی زوروری از دست زن 37 ساله ساکن جماعت سرزم شهر پنجکین یک عدد تلفن موبیلی تمغه سامسونگ G1 و 200 سامانی را تصرف نموده از جای حادثه غیب زده است. در نتیجه به جبرانیده در عموم به مبلغ 550 سامانی ضرر رسانیده است. با این نوبالغ اکنون برای غارتگری بر اساس قسم یکم ماده 248 کودکس جنایتی تاجیکستان از 3 تا 5 سال زندان تهدید میکند. مرکز مطبوعات وزارت کارهای داخلی تاجیکستان خبر داد که شب 26 به 27 ایول بر اثر برخورد دو ماشین اوپل استرا و اوپل ویکترا و تراکتور MTZ 82 در حدود دیگه عدالت جماعت زیناب‌آباد نویه رودکی دو مسافر از جمله یک کودک 6 ساله جان باخته 6 نفر دیگر از جمله 3 نوبالغ 2 9 و 15 ساله جراحت برداشتند. همه این 4 کودک از عائله 80 بودند.